زندگی گاهی اونقدر بازیت میده و روی نوک انگشت میچرخوندت که خودت هم از این همه اتفاق شگفت زده میشی. پنجمین بچه خونه‌ای که از ثروت چیزی کم نداشت. یا آبادی بود و ثروت زیاد پدر بزرگم. کد خدای ده بود. پدرم و 4 برادراش تو همون خونه بزرگ آقا بزرگ زندگی میکردن. پدر من پسر بزرگ بود و همیشه از اینکه 4مین بچهش دختر بود ناراحت بود و با شرمندگی پیش آقا بزرگ از من حرف میزد. انگار که من گناه بودم یا مایه ننگش که اونجور نگاه میکرده. حتی مادرم هم در حقم مادری نمیکرد و یه بارم نشد که منو با آغوش بکشه. زحمت شیر دادنم رو هم گاو خونه کشیده بود و تا اونجایی که یادم بود زیر دست و پا بودم. عیدا که میشد برادرم و پسرم هم میرفتن شهر خرید و کلی لباس و کفش میخریدن. چقدر تو حیاط خوشحال بودن و من از پشت شیشه های آبی آشپزخونه با حسرت نگاهشون میکردم. گاهی که به مادرم نگاه میکردم ته دلم میگفتم خودت هم یه روزی دختر بودی. الانم هنوز زنی. پس چرا این همه ستم در حق من میکنی؟ اما همیشه جوری رفتار میکرد که انگار من بچهش نیستم. لباسای کهنه برادر و پسرم و تنم میکردم و هر کسی کاری داشت من بودم که باید انجام میدادم. مادرم و زنم و نون میپختن، من باید وسایل رو جمع میکردم. هفته یه بار از صبح تا موقع شام طول میکشید که لباسای اهل خونه رو بشورم. دستام خیلی کوچیک بود. نه تو مهمونی‌ها میرفتم نه مراسم. همیشه از پشت پنجره ها بیرون رو نگاه میکردم. شاید بیشتر از 1 سال بود که حتی سر سفره نمیرفتم و حتی یه بارم کسی سراغمو نمیگرفت. تابستونا تو مطبخ که زیر زمین خونه بود میخوابیدم و زمستونا تو یکی از اتاقا. صدای خنده های بقیه از درون منو میسوزون. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. حسود نبودم، اما همیشه با خودم فکر میکردم به چه گناهی، به چه دلیلی کنار عزیزترین آدمای زندگیم اینقدر غریبم. کسایی که هم خونم بودن ولی انگار دشمنم بودن. وقتی یکی از زنمو هم باردار میشد 40 شب نماز شب میخوندم که بچهش پسر باشه و دختر دیگه ای مثل من اون همه درد و تحمل نکنه. گاهی فقط لبخند برادر بزرگم بود که نثارم میشد. جز اون همه بهم دستور میدادن بیار، ببر، بشور، جمع کن، جارو کن، شیر بدوش. اگه چلو چشم آقا جون دیده میشدم به گفته خودش ساعتها سردرد میگرفت و همیشه میگفت پدرم با تولد من خونه خراب شده. یادآوری اون روزا هم عذابم میده. تا ماه‌ها بعد از به دنیا اومدنم حتی اسمی نداشتم. پدر و مادرم اسممو گوهر گذاشتن. اما اون میون مادر و پدر مادرم خیلی مهربون بودن. وضع مالی خوبی نداشتن و خانواده سرشناسی نبودن. ولی هر وقت براشون نون میبردم اونقدر اونجا خوش بودم و آرامش داشتم که دیگه دلم نمیخواست برگردم به امارت. دایی و خاله هم ازدواج کرده بودن و پدر بزرگ مادر بزرگم تک و تنها بودن. تا خونه‌شون راهی نبود. هر وقت از ظهر و شام غذا اضافه میومد دور از چشم همه برمی‌داشتم و براشون میبردم. و تا میرسیدم خونه‌شونه که 2 تا اتاق بیشتر نبود جارو میزدم و ظرفا رو میشستم. حتی زیر پاهاشون فرشم نبود و جاجیم دستباف بود. ولی مهر و محبت ازشون میبارید. کاش من بچه اونا بودم. شب و شکم گرسنه میخوابیدم ولی تو اون امارت به اون بزرگی و اون همه دارایی اونجور تحقیر نمیشدم. بهش نه نمیگفتم. میدونست که چقدر حقم ستم میشه. یادم وقتی میرفتم اونجا ساعتها سرم رو پاهاش میذاشت و موهای گره خوردم و نوازش میکرد و میگفت قصه نخور، تو هم خدایی داری. انگار نه انگار افشان مادرم بود، دختر منه. چطور دلش میاد دختر به این دسته گلی رو اینجور آزار بده؟ تو رو چه به این همه کار و زحمت؟ آقا بزرگت پسر دوسته، خدا قلبشو میشناخته که جز اولاد پسر بهش نداده. ولی افشان خودش یه روزی دختر این خونه بود. نذاشتم با نداری خم به ابروش بیاد. مثل ملکه ها بزرگش کردم. نمیدونم چرا امروز اینقدر ستمکار شده. سرمو به طرفش گرفتم و گفتم بجاش اینجا که میام یه عالمه خوشحالم ننه یه لقمه از کره و پنیری که خودم براش آورده بودم و تو دهنم گذاشت و گفت قربون تو بشم، بلند شو برو، دیر میکنی دوباره میزننت. خندیدم و گفتم اسمس منو زدم، پوستم کلوف شده، دیگه دردم نمیاد. بهم میگن عقب افتاده. اگه رحیم برادر بزرگ منو نوه اول اون امارت نبود، پسرمو هم از کنارم که رد میشدن یه مشت حوالم میکردن. باز خوب رحیم هست و یکم دلش رحم داره، وگرنه تا الان منو کشته بودن. ننه با گوشه چارقدش اشکشو پاک کرد و گفت کاش میمردم و دخترمو به اینجور خانواده‌ای نمیدادم. کاش کاری از دستم برمیومد. اون روز وقتی برگشتم خونه صدای خنده زنای خونه از اتاق میومد. این موقع از روز دور هم میشستن، یکی صورت اون یکی رو بند مینداخت
یکی ابروشو برمی‌داشت و میگفتن و میخندیدن. آقا بزرگ تو ایوون خونه رو به حیاط نشسته بود. براش چای بردم و جلوش گذاشتم. چپ چپ نگام کرد و گفت: چه خونه خراب کنی از تو بدتر. نمیدونم کجای مالم حرام قاطی شد که تو رو خدا تو دامن پسرم گذاشت. مگه دخترم اولاد میشه؟ بعدم لگدی نثارم کرد و ادامه داد: طول سگ، گم شو از جلو چشمم. به طرف پناهگاهم یعنی زیر زمین راهی شدم. مادرم سرش رو از پنجره به خاطر صدای آقا بزرگ بیرون آورد و گفت: باز که تو دست و پایی گوهر، 100 بار نگفتم جلو چشم آقا بزرگ نباش. برو اتاق ما رو جارو کن. چنان با چشماش بهم چشخوره رفت که درد پام یادم رفت. جارو رو آب زدم و سلانه سلانه رفتم تو اتاقش. چه آرزوهایی داشتم. آرزو داشتم که شبا اونجا بغل مادرم و پدرم بخوابم. اشکام مثل پرده‌ای جلوی چشممو گرفته بود. اتاقو جارو می‌زدم که چشمم به تاقچه افتاد که عکس برادرام روش بود. با گوشه 4 قدم خاک روی شیشه قاب عکسو پاک کردم و گفتم: چرا من تو عکساتون جایی ندارم؟ مگه من گناهم چی بوده که باید اینقدر بی‌محبتی در حقم بشه؟ تو افکارم غرق بودم که با صدای زنمو به خودم اومدم. جارو رو برداشتم و رفتم بیرون. تا منو دید گفت: برو یه سینی چایی بریز، خاله اومده. انگور و خیارم بشور بیار. زود باش. یه سینی چای تازه دم ریختم و رفتم سمت اتاقی که توش بودن. خاله خواهر مادر بزرگم بود. تو اولین آبادی نزدیک بهمون زندگی میکرد. بچه‌هاش ازدواج کرده بودن و هر وقت میومد یه شب میموند و بعد میرفت. اون روزم اومده بود که بمونه. هفته بعد تو آبادی اونا مسابقه اسب سواری بود و برادرم و پسرمم هر سال شرکت میکردن. و من فقط تعریفاشون رو شنیده بودم. چون کسی منو نمیبرد. سینی چای رو که گذاشتم براشون میوه بردم و برگشتم تو مطبخ. دل درد داشتم و نمیدونم چم شده بود. نبات و چای خوردم و یه 4 قد از زیر لباسم بستم به شکمم. اما لکه های خون رو که روی لباسیرم دیدم لرز به تنم افتاد. دستام میلرزید. اون خون چی بود؟ حتما منو میکشتن. گاهی از پشت درا شنیده بودم که دخترها با ازدواج خون ریزی میکنن و دیگه دختر نیستن. وای چه مصیبتی بود که به سرم آوار شده بود. خدایا چی کار باید میکردم؟ داشتم از شدت گریه خفه میشدم که مادرم در حالی که مشت کیشمیش از جیب پیراهنش تو دهنش میریخت وارد مطبخ شد. نتونستم خودم رو جمع جور کنم. وقتی صورت پر از اشک و دستمو که روی شلوارم گذاشته بودم دید، جلوتر اومد. با کف دستش تو فرق سرم کوبید و گفت: خاک تو سرت. ماهانه شدی. برو خودتو جمع کن تا کسی ندیده. دختر که تو خونه پدرش ماهانه بشه مصیبته. مصیبت. آخه هیچ خری هم پیدا نمیشه بیاد بگیرتت. حتی یه زن مرده هم پیدا نشد که از تو خوشش بیاد. گم شو لباستو عوض کن. یه دستمال کوفتی هم بذار لاپات. همه جا رو نجس نکنی. اینا رو گفت و 2 بار با دست روی سر خودش کوبید و گفت: داره 15 سالت میشه. چقدر دیگه من باید به خاطر تو حرف بشنوم؟ نمیمیریم راحت شم. حرفای مادرم خنجری بود که تو قلبم فرو میرفت. نمیدونم اون لحظه چطور بود که سکته نکردم و نمردم. آروم رفتم پشت گونیایی برنج نشستم و زانوهامو بغل گرفتم و بی صدا به گناه دختر بودنم گریه کردم. درد زیادی تو دلم و رون پاهام داشتم. شلوارمو عوض کردم و آستینه‌ای که از لباس که چه عرض کنم، من که لباس شخصی نداشتم. هرچی پسرای خونه نمیخواستن یا کوچیک میشد قسمت من میشد. بالاخره آستینه یکیشونو بریدم و لای پام گذاشتم. پس اون عادت ماهانه بود. تو همچین روزایی هر دختری ساعتها استراحت میکنه و مادرش آرومش میکنه. ولی من برای شامشکنه بار گذاشتم و یه سبد بزرگ سبزی خوردم پا کردم. 30 تا تخم مرغ تو اشکنه شکستم و با اون در سفره و کاسه ها رو تو سینی چیدم. و روی سرم گذاشتم و تو اتاق مهمون سفره رو پهن کردم. از درد به خودم میپیچیدم ولی مجبور بودم. آقا بزرگ سر شب شام میخورد و میخوابید. اون همه ظرف و از زیر زمین بالا بردم و چیدم. پارچه‌ای پلاستیکی و چینی دوغ، نون خوش شده واسه اشکنه. باز خدا رو شکر رحیم رسید و قابلمه رو برداشت و برد تو اتاق. منم مثل همیشه تو زیر زمین استکان چای رو چیدم که تا غذا خوردن چای ببرم. یکم حالم بهتر شده بود. عموهام هر کدوم 2-3 تا پسر داشتن و فقط عموی آخری مرتضی بود که یه دونه پسر 2 ساله داشت. سنش با من همسن بود ولی جز کلفتش بودن بهم روی نمیداد. چه توقعی میشد داشت وقتی مادرم و پدرم اونجور با هم رفتار میکردن، بقیه هم عادت میکردن. حتی پسرش رو بغلم نمیداد. انگار من وبا دارم. ازم دوری میکرد. ما سر جمع 30 نفر بودیم تو اون عمارت. باز جای شکرش باقی بود که هر کی یه تیکه از ظرفا رو برداشت و آورد تو مطبخ. و باز برای شب نشینی رفتن تو مهمون خونه. 30 تا استکان چای رو ریختم و با 1000 زحمت تا جلوی در اتاق بردم. پشت در گذاشتم و رحیمو صدا زدم تا برش داره.
1 ساعتی شستن اون همه ظرف شام طول کشید و من تا دیر وقت با اون اوضاع احوالم ظرف می‌شستم. به مادر بزرگم زیور خاتون میگفتن. از اینکه اومد تو زیر زمین اول ترسیدم، چون خیلی کم پیش میومد که بیاد. واسه اولین بار دستش رو روی شونم گذاشت و گفت: افشان گفت که امروز عادت شدی. مبارکت باشه. فردا هم نمیخواد از اتاق بیای بیرون. به عروسا گفتم خودشون کارا رو بکنن. اگه دوست داری برو از صبح خونه ننت، شبم بمون. نباید این روزا کار سنگین بکنی. گوشام باورشون نمیشد که زیور خاتون داره با اون محبت با هم صحبت میکنه. با پشت دستش گامو پا کردم و گفتم: مامان بزرگ، ممنونم. نمیدونم چرا اون شب اونجور تو صورتش غم موج میزد و با بغض گفت: خدا دعاهامو جواب داد و بهم دختر نداد. ولی ای کاش تو هم نبودی. میدونم بهت چی میگذره، ولی رسم روزگار همینه. خود منو 9 سالگی دادم به آقا بزرگت، چون میگفتم بشروبونم. دختر یعنی مکافات. ناراحتی اون شب تو صورت زیور خاتون موج میزد. ساعتی کنارم نشست و 2 تایی چای خوردیم. اون از قدیما میگفت و من انگار دنیا رو بهم داده بوده. از خوشحالی اینکه با هم کلام شده بود تو دلم قنداب میشد. خیره به صورتش بودم. شاید بهش شباهت داشتم. صورتم پرمو بود، سیبیل داشتم و ابروهای پرپشت و پیوندی و همیشه پسرامو مسخرم میکردن و بهم میگفتن دختر سیبیلو. چشمام مشکی و درشت بود. بینی ظریفی داشتم که خیلی به بینی زیور خاتون شباهت داشت. حرفاش که تموم شد دستی به سرم کشید و گفت: این روزا هم میگذره دخترم، غمت نباشه. اینو گفت و راهی بیرون شد. اون شب خیلی قشنگی بود. نه خستگی رو حس می‌کردم، نه درد دل و کمرمو. از ته دل خوشحال بودم. اون لحظه اون شب من طعم خوشبختی رو چشیدم. دیگه از خدا گله نداشتم و صبح سفره صبحونه رو که پهن کردم طبق گفته زیور خاتون یه بغچه نون و پنیر و کره و گردو بستم و راهی خونه ننه شدم. اول صبحی داشت خمیر می‌کرد که نون بپزه. با دیدنم خنده به صورت چروک خوردش نشست و گفت: خوش اومدی. اول صبحی چی شده ولکنت شده؟ به بغچم اشاره کردم و گفتم: کره و پنیر آوردم ننه. چای شما هم که همیشه آماده است. بیای صبحونه بخورین، تعریف میکنم واسهتون. بابا بزرگم با دیدنم خوشحال شد و یه صبحونه 3 نفری خوردیم. اتاقشون رو جارو زدم و چند تا تیکه لباس کثیف داشتن که شستم. دادا یعنی بابا بزرگم یه دونه از مرغاشون رو سر برید و به ننه گفت: یا گوشت مرغ بپز. من میرم و ظهر میام. تو اون 3 سال تو زمینای مردم کار میکرد و دستش رو روی زانوی خودش میذاشت و بلند میشد. دادا که رفت 2 تایی نشستیم. ننه از تو صندوقچه یه گوشه اتاق شیرینی بیرون آورد و گفت: افشان 1 ماه اینجا نیومده حال ما رو بپرسه. با شرمندگی گفتم: به خاطر داشتن همچین مادری شرمندم ننه. و 4 دست و پا نزدیک شدم و در حالی که تو قابلمه روحی پیاز و سیب زمینی و مرغ رو میریخت که بذاره بپزه گفتم: دیروز خیلی ترسیدم. زیور خاتون گفت اسمش عادت ماهانه است، واسه همین بهم اجازه داد تا فردا اینجا بمونم. ننه خندید: مبارکت باشه. باید زودتر میشدی. همش میترسیدم نکنه مشکلی داری. افشان برا توضیح داد مادر. با حق گفتم: چه توضیحی ننه؟ یه مشتم حواله سرم کرد و 1000 جور بد و بیرا بهم گفت. ولی باور میکنید که زیور خاتون بهم تبریک گفت. ننه اون روز با حوصله هر چی که لازم بود و واسم توضیح داد و چند تا دستمال بهم داد. تو عمرم آگوشت و اون خوشمزگی نخورده بودم. سفید بدون رب و حبوبات، ولی یه مزه بی‌نظیر داشت. دادا از سر زمین که اومد چقدر خوردنی آورده بود. هندونه و سبزیجات تازه به خاطر من گرفته بود و از همه بهتر برام از بقالی پفک خریده بود. از اون همه محبت گرگم گرفته بود و اونا هم به حال دختره یه خانواده ثروتمندی مثل من گریه می‌کردن. یه شب عالی رو کنارشون گذروندم و صبح ناچار باز به همون جهنم برگشتم. وارد حیاط عمارت که شدم صدای زیور خاتون بود که سر عروساش تو حیاط داد می‌کشید: بی ارزه‌ها، ظرفای شما هنوز نشستی، داره ظهر میشه. پس کو صبونه؟ الان شوهراتون میان، ناهار کو؟ خونه باباهاتون تا لنگ ظهر میخوابیدید؟ میونه داد و بیدادای زیور خاتون. مادرم تا منو دید با چشخوره گفت: برو ظرفا رو بشور. تو کدوم گوری رفته بودی؟ بعدم دستشو به طرفم دراز کرد و بازومون نیشگونی گرفت که کبود شد. از شدت درد بی صدا گریه کردم. زیور خاتون فریاد زد: گوهر حق نداره کار کنه. از بس خوردید و خوابیدید اینجور کلفت شدید. گوهر بیا تو اتاق من. به خدا آدم از همچین عروسایی باید خجالت بکشه. میدونستم اگه برم تو اتاق و حرف مادرمو گوش ندم دود عصبانیتش منو میگیره، ولی چاره‌ای نداشتم جز اطاعت. دنبال زیور خاتون وارد اتاقش شدم. روی پشتی ابری که روی زمین گذاشته بود لم داد و گفت: خیاط قراره بیاد، از هر کدوم از اون پارچه‌ها خوشت میاد انتخاب کن.
میخواد اندازه ها تو بگیره برات پیراهن بدوزه. افشان مادری کردن بلد نیست. به سن عادت ماهانه رسیدی، هنوز شلوار محمد تنته. محمد برادرمو میگفت. من از خجالت سرمو پایین انداختم. ولی ته دلم خوشحال شدم. اولین بار بود میخواستم لباس دخترونه تنم کنم. نزدیکای ظهر بود که خیاط اومد. اما تا منو دید گفت: وای، زیور خاتون، این کیه؟ نوکر خونتونه؟ پسر یا دختر؟ زیور خاتون که از شرمندگی نمیدونست چی بگه گفت: فضولیش به تو نیومده. اندازه هاشو بزن تا فردا لباس براش بدوز، پارچه تو صندوق زیاده. ببین کدوما براش خوب میشه. خیاط چادرشو دور کمرش بست و با وجبای دستش اندازه هامو زد و گفت: لباس زیرم تو ساکم دارم براش. نمیخوای براش یکی بگیری زیور خاتون؟ اینجوری خیلی بدریخ میشه لباسش. بعدم تو گوشم پش کردن و از تو سا چند تا لباس زیر بهم داد و 2 تا پیراهن از قبل دوخته شده ی اندازم هم داد و گفت: اینا واسه مشتری بود. بهش تنگ شد، پولشو با لباسا حساب میکنن. سفارشای زیور خاتونو که میگرفت گفت: زیور خاتون، مسابقه اسبسواری نوهات میرن؟ زیور خاتون گفت: هر سال میرن. نمیبینی نیستن؟ 1 ماه دارن تمرین میکنن. خیاط رو کرد به زیور خاتون: ولی هر سال محمود خان و داداشش محمد برنده میشن. آدم اسم محمود خانو میبینه میترسه، چه برسه به خودش. چه پسری یا آبادی حرف شنوشن. ولی حیف که سنش 30 رو هم رد کرده ولی زن نمیخواد. زیور خاتون با تعجب گفت: شاید عیب و ایرادی داره. خیاط که به زن کربلی معروف بود جواب داد: نه بابا، چه عیبی؟ خانه مثلا ثروتشون قدر زیاده که شماها در مقابلش فقیرید. 2 تا داداشاش هم زن داده. نوعروس محمد زنش آبستنه. ولی این پسر هر کی رو گذاشتن جلوش نپسندید. یعنی میگه از زن داشتن بدش میاد. مادرش شنباری دخترای صیغه‌ای فرستاده اتاقش. سالمه ولی نمیخواد زن داشته باشه. دیروز خونه‌شون بودن واسه عروسشون لباس حاملگی بدوزن. چه خونه و زندگی. مبل و فرشاشونو از شهر آوردن. میگن تو شهرم خونه دارن. عمارتشون کم از کاخ پادشاهی نداره. زیور خاتون گفت: کم غیبت کن زن کربلی. لباسای منو کی میدوزی میدی؟ همونطور که لابلای پارچه ها میگشت و برام پارچه انتخاب میکرد گفت: عروسات سفارش ندارن؟ نه ندارن. غلط کردن. فقط دارن شیکم گنده میکنن. این ما حق هیچی رو ندارن. زن کربلی زیر لب گفت: خدا رحم کنه. خب نگفتی این دختر کیه؟ و به من اشاره کرد. زیور خاتون پارچه ها رو تو ساکش کرد و گفت: نوام دیگه. یه دونه دختر که بیشتر توی این امارت نیست. زن کربلی با تعجب سر تا پامو نگاه کرد. شوخی نکن زیور خاتون. این همه سال من اومدم و رفتم، این کجا بود؟ اصلا این سر و وضعش به شما میخوره؟ تو اگه نوه دختر داشته باشی باید اونقدر لباساش خوب و شیک باشه که یه دونه نوه رو هوا بزنن. این که شبیه نوکرای خونه محمود خانم نیست. رو سریش که بره بسته از کهنگی. میشد عصبانیت و خجالت رو تو چهره زیور خاتون دید. خیاط ولکن نبود. خوش به حالت. یه دختر داری زیور خاتون. من که از مال دنیا اجاق‌گور بودم. 2 تا شوهر کردم، نشد که نشد بشم مادر. مادر خدا بیامرزم میگفت: دختر نعمته. خدا به هر کسی نمیده. چه خوش سعادتی که بعد از این همه پسر یه دختر تو امارتتون اومده. خیر و برکت براتون آورده. خیاط یه مش حرف زد و بعدم رفت. زیور خاتون تسبیحش رو از زیر متکا برداشت و تو دست چرخوند و گفت: حق با خیاطه. من نباید میذاشتم تو رو بی عزت کنن. اگه از روز اول درست وارد می آوردم الان خونه زندگی داشتی. لباساتو عوض کن. بعد بلند شد و از کمد چوبی گوشه اتاقش چند تا چارقد بیرون آورد و گفت: همه چی رو درست میکنم. صبر کن فقط. بیا اینا رو هم بگیر و دیگه اون قبلی‌ها رو نپوش. از خجالت پشتمو بهش کردم و لباسی رو پوشیدم و بعد پیراهنو. موهامو دورم ریختم و تو شیشه پنجره عکس خودم رو دیدم. باورم نمیشد این من بودم. پیراهن کلوش تا زیر زانو و آستینای تنگ. همش سعی میکردم پایین بکشمش ولی نمیشد و پایین پاهام لخت بود. یه جفت جوراب کلفت مشکی بهم داد. همش زیر لب با خودش حرف میزد. صدای زنمو که اومد تو جا خشکم زد. اونم با دیدن من دهنش باز بود. اما تو مبهوت نگاه میکرد. با دستش به اون یکی زنمو اشاره کرد. اونم اومد. و تک تک همشون اومدن. زبونشون بند اومده بود و خیره به من بودن. و اگه زیور خاتون سرشون فریاد نمیزد از جا جمع نمیخوردن. تو دلم چقدر خوشحال بودم که زیور خاتون اونجور حالشون رو گرفته بود. رفتم تو مطبخ. یه دل سیر داشتم غذا میخوردم که یکی از پشت سر موهامو تو دست چرخوند و گفت: خیر ندیده. حالا واسه ما قیافه میگیری؟ صدای زنمون بود. از درد نالیدم و موهامو تو دستم گرفتم تا دردش کمتر بشه.
اشک میریختم و اون همه خوشحالی یهو از بین رفت. دوباره شدم همون گوهر سابق. یه خروار ظرف رو آوردن و ریختن تو مطبخ و هر کدوم یه تیکه بارم کردن و رفتن. اشک چشمم ریخت و ظرفا رو شستم. ولی آخر شب تو شیشه‌ای در خودمو که نگاه کردم خنده رو لبام نشست. چه پیراهن قشنگی تنم بود. چند دور خودم چرخیدم و خودمو برانداز کردم. چه دختری شده بودم. ظرفا رو جابجا کردم و روی تخت چوبی تو آشپزخونه دراز کشیدم. نمیدونم چرا اون شب اونقدر خوشحال بودم و حس خوبی داشتم. روزها از پی هم میگذشت و دیگه لباسام هم آماده بود و هر روز یکیشون رو تنم میکردم. پسرم امیر از همه خوش‌تیپ‌تر بود. واسه همینم شیطنتش از همه بیشتر بود. چیزی به مسابقه نمونده بود و اون روز تو مطبخ برای نهار عدس پلو آبکش میکردم که اومد برای بردن سیب زمینی تا با رفیقاش تو آتیش بپزن و بخورن. اول منو که دید نشناخت و متعجب نگام کرد. سرم به کار خودم بود که با خنده مسخره‌ای روی لباش گفت: گوهر تویی؟ چقدر قشنگ شدی. خجالت کشیدم و 4 قدمو جلوتر کشیدم. از تو سبد انگور برداشت و گفت: دختر سیبیلو، آب در کوزه و ما تشنه لبان میگردیم. از حرفش خوشم نیومد و چیزی نگفتم. صبح سر و صدای پسرا نمی اومد و همه واسه مسابقه رفته بودن. من تک و تنها تو خونه نشسته بودم. هر سال میرفتن و تا از طول میکشید و حداقل یه روز میتونستم استراحت کنم. تک تک به اتاقا سر زدم و حسابی فضولی کردم. بعدم اومدم حیاط آبپاشی کردم چون بوی نمو خیلی دوست داشتم و همیشه خاکای کف حیاط آبپاشی میکردم. اون روز از فرصت استفاده کردم. یه بخشه برداشتم و نون و کره و پنیر و گوشت و برنج و مرغ و هر چی که تونستم توش ریختم و یه دبه ماستم برداشتم و رفتم خونه ننه. ولی از شانس من رفته بودن خونه داییمو نبودن. وسایلو گذاشتم تو اتاق و روش یه قابلمه دمر کردم و یه سنگم گذاشتم که یه وقت گربه نیاد و ببرتشون. و برگشتم به عمارت. دیگه کم کم باید پیداشون میشد. همونطور که تو خیالات خودم گوشه ی حیاط نشسته بودم و غرق بودم، یه بار صدای جیغ و داد و هوار به گوشم رسید. تک به تک اعضای خانواده اومدن داخل. چه خبر بود؟ انگار کل آبادی تو حیاط ما جمع بودن. امیر با سر و صورت خونی لب حوض نشست. هر کسی یه چیزی میگفت و زنمو تو سرش میزد. عموهام سراسیمه رفتن تو اتاقاشون و هرچی قمه و چاقو داشتن جلو دست آوردن. آقا بزرگ تفنگشو آورد و گفت: سگارم بیاری جلو دست باشن. من نمیدونستم چه خبره و چه اتفاقی افتاده. چه هیاهویی بود. از کسی هم جرأت پرسیدن نداشتم. ننه و دادا که اومدن انگار یه دلگرمی برام اومد. عمو جمعیتو متفرق کرد. ولی از اقوام چند تا مرد موندن. ننه رو کنار کشیدم و گفتم: ننه چی شده؟ ننه به زانوش زد. سر یه مسابقه از سواری امیر یه نفر رو از ده بغل کشته. خون ریخته. جوون تازه داماد. زن شابستنه. نمیدونی چه خبره مادر. قیامت اونجا. برادرش گفته تا خون 7 تا از جوونای این عمارت رو نریزه آروم نمیشینه. نگاهم به زنمو افتاد. همشون گریه میکردن. نمیدونم از ترس بود یا از ناراحتی. اما چه رسم بدی بود. این که حتما باید خون رو با خون میشستن و یه جوره کوتاه نمی اومدن. من که زیاد جلو چشمشون آفتابی نمیشدم تا عصبانیتشون رو سر من خالی نکنن و آتیششون منو نگیره. انگار حکومت نظامی بود و همه جا سود و کور. نوبتی بیدار میموندن و اون شب کسی نه سراغی از چای گرفت نه شام. یه قابلمه غذامون واسه فردا. داشتم میخوابیدم که برادرم اومد داخل و گفت: زیبر خاتون گفته بری تو اتاق اون بخوابی. اینجا تنها نمون. محمود خان به خون تک تک ما تشنه است. اگه دست شما برسه خونمون حلاله. با حرفای برادرم دل منو هم ترس برداشت و با ناراحتی راهی اتاق مادر بزرگم شدم. با دیدنم گفت: نمیدونی این جوونا چی کار میکنن. خدا خودش به خیر کنه. بعدم پاهاشو دراز کرد و گفت: یکم بمال برام. دارم از درد پا میمیرم. نه یه لقمه غذا خوردم نه یه قلوب آب. از ترس سکته نکنم خوبه. همونطور که پاهاشو میمالیدم گفتم: سیور خاتون چرا دعواشون شد؟ سری تکون داد و گفت: هر سال اونا برنده میشدن. امسالم همین شد. ولی امیر کم عقلی کرد و بچگی کرد. شروع کرده به فحش دادن و با هم درگیر شدن. امیر با سنگ زده تو سرش جا به جا تموم کرده. خونوادش قیامت کردن. خدا کمک کرد که تونستیم جون سالم به در ببریم و تا خونه برسیم. ولی یه برادر داره عین شیر میمونه. قسم خورده با دستاش عوض یه خونه برادرش 10 تا خون میریزه. خدا به جوونی بچه‌هام رحم کنه. نمیدونم چرا ناراحت نبودم اون شب. اون شب کسی خواب چشماش نرفت و فقط من بودم که آسوده خاطر خوابیدم. با صدای اذان صبح وضو گرفتم و پشت سر زیبر خاتون نماز خوندم. هنوز آفتاب نزده بود
که سفره صبحونه رو پهن کردم، ولی کسی میلی نداشت. امیر و خیلی از پسرای خونه ترسیده بودن. حتی از پچ‌پچ بین صنمو هم شنیدم. جاشونم خیس کردن. اون روزا مثل یه خواب بود. هر کسی با صدای از جا میپرید و وحشت میکرد. حتی ترسو تو چهره بابا و آقا بزرگم میدیدم. پسرعموی بابام اومده بود و چند نفر دیگه. چای رو پشت در به عمو دادم و شنیدم که گفتن امروز دفنش کردن. چه خبر بود؟ صدها نفر آدم اومده بودن واسه تشییع جنازه. آدم از چشمای محمود خان میترسه. پیغام داده امیر رو تحویلش بدید تا دست از سرتون برداره، وگرنه به زنای این خونه هم رحم نمیکنه. آقا جون با صدایی که میلرزید گفت چی میگی مرد حسابی؟ چطور نوه خودمو بدم دست شیر؟ تیکه تیکش میکنه، زندش نمیذاره. اون مرد گفت چاره‌ای نداریم. اگه از امیر نگذرید به هیچ کدوم از پسراتون رحم نمیکنن. پدر بزرگم اون مردو خطاب قرار داد. تو از بزرگان دهی. تو بگو چی کار کنم؟ امیر بچه است، دیوونگی کرده. سنگو زده، چه میدونسته میمیره؟ مرد با توپی پر گفت سنگ چیه مرد مومن؟ از پشت 8 ضربه چاقو زده، پسر 20 ساله رو کشته. زنش آبستنه. هنوز 1 سال نشده عروسی کرده. خون جلوی چشمای اهالی آبادیشونو گرفته. وای خدای من، چی میشنیدم؟ امیر چاقو زده بود. داشتم فکر و خیال میکردم و گوش وایساده بودم که با صدای پایی که از پشت سرم اومد به مطبخ رفتم. حالا منم سر تا سر وجودم اضطراب شده بود. اونجور که از محمود خان میگفتن اگه میومد امارتمون حتما هممونو میکشت. رفتم سر و گوشی آب دادم. امیر و بقیه تو اتاق زیور خاتون جمع بودن. امیر رنگ و روش مثل گشت شده بود و میلرزید از ترس. زیور خاتون فرستاده بود دنبال خیاط، چون اون تنها کسی بود که همیشه از همه چیز با خبر بود. زنمو گریه میکرد و میگفت چه خاکی به سرم کنم؟ پسر، چاقو از کجا آوردی؟ الهی ذلیل بشی. میدونی خون به پا میشه. اون محمود خانی که ما میشناسیم و آوازش هست آروم نمیشینه و تک تک شما رو تا تیکه تیکه نکنه ولکن نیست. اون یکی زنمون با اخ گفت چرا بچه‌های ما رو بکشه؟ امیر چاقو زده، خودش هم باید بمیره. یکی این میگفت و یکی اون. و بدتر از همه امیر بود که وحشت زده گریه میکرد. زنمو دو دستی به سرش زد و گفت کاش همه رو دختر زاییده بودم. کاش دختر بودی شوهرتون داده بودم خلاص شده بودم. مادرم چادرش رو دور کمرش محکم بست و انگار آماده دعوا بود گفت پاش بیفته بچه‌هامو برمیدارم و از این ده هم شده میرم. پسرای من چه گناهی دارن که به آتیش امیر بسوزن؟ محمود خان پیغام داده تحویلش بدید آتش بس میشه. ببر تحویلش بده بذار آرامش برگرده. زیور خاتون که کلافه شده بود داد زد بس میکنید یا نه؟ گمشی تو اتاقاتون. هیچ کسی حق نداره پاشو بیرون بذاره تا من نگفتم. هر کسی رو جز راه مستراح ببینم مثل مرغ پراشو میکنم. اونقدر با جذبه بود که همه بی صدا رایی اتاقا شدن. با رسیدن زن کربلی راهنماییش کردم داخل. یه بخچه لباس بهم داد و گفت دیر شد تا آماده شدن لباسات. ببین چقدر با این پیراهن مخمل خوشگل شدی. معلومه عروس قشنگی میشی. زیور خاتون لم داد و گفت پس کجایی زن کربلی؟ بگو ببینم از اونجا چه خبر. و با دست اشاره کرد در رو ببندم، چون همه جای خونه فضول وجود داشت. در رو بستم و پرده رو انداختم. زن کربلی نشست و همونطور که کفش و جوراب و لباس زیر برام از ساکش بیرون میذاشت گفت خودت که با خبری زیور خاتون، با خبری که نبد چی کار کرده. از پشت 8 ضربه چاقو زده. قیامتی به پا بود تو آبادی. تشییع جنازه که نبود، عاشورا بود. مادر و تازه عروسش خودشونو میکشتن. وای زنش. گفتم که آبستنه. اگه پسر بیاره که آرومشون میکنه. نگم از محمود خان که از چشماش خون میبارید. مثل یه شیر زخ خورده بالا سر جنازه بود. نه اشکی میریخت نه آه و ناله میکرد. باید از این سکوتش ترسید. زیور خاتون پاهاشو جابجا کرد و با صورت رنگ پریده گفت پیغام داده امیر رو بهش بدیم. آخه چطور میتونیم بدیم؟ چی کار کنیم؟ راهی هم نیست تا بچه‌هامو نوه‌هامو نجات بدم. گفته اگه دستش به زنا برسه همه رو آبستن میکنه. زن کربلی رو ترش کرد و با اخم گفت غلط کرده هر کی گفته. تو ناموس و با غیرتی لنگش نیست. اگه انسان نبود و انسانیت نداشت تا الان این عمارت رو سرتون خراب کرده بود. ولی گفته تا هفتم برادرم هیچ کسی حق نداره دعوا را بندازه. حرمت مرده رو داره، چه برسه به زنده ها. زیور خاتون که معلوم بود با شنیدن زن حرفای کربلی آروم شده گفت آخ خیر ببینی زن کربلی. خیالم راحت شد. هنوز حرف از دهنش خارج نشده صدای در حیاط و بعدش صدای جیغ زنمو بود که همه رو به ایوون کشید. مهمونا و مابقی مردا تو ایوون خشکشون زده بود و همه از پشت پنجره و پرده ها بیرون رو نگاه میکردن. یه نفر با اسب وارد حیاط شد. پوتینای چرم تا روی زانو و شلوار قهوه‌ای تنش بود
و یه بلوز قهوه‌ای هم به تن داشت که دور کمرش رو نمیدونم شال بود یا پارچه بود که بسته بود. موهای حالتدار مشکی و صورت ریش و سیبیل دارش و چشمای درشتش اولین چیزایی بود که آدم میتونست ببینه. چشماش عسلی بود. خیره شدم بهش. همه وحشت کرده بودن. ولی من یه چیزی ته دلم حس می‌کردم. انگار سبک شده بودم و بال در آورده بودم. از اسکه با این پرید چند نفر مرد مسن و جوون دنبالش وارد حیاط شدن. ریش سفید دهمون پله ها رو 2 تا یکی پایین رفت و گفت: محمود خان، رحم کنید. اینجا زن و بچه هست. پس اون محمود خان بود. همون شیری که همه ازش میترسیدن. همونی که میگفتن اگه نگات کنه 4 ستون بدنت میلرزه. ولی من خیره بهش بودم تا نگام کنه. صدای قفل شدن درا رو از پشت سرم میشنیدم. حتما پسرای خونه از ترس باز خودشونو خیس کرده بودن. محمود خان نگاهشو تو عمارت چرخون. حق داشتن. چه نگاه خوفناکی داشت. آروم پشت زیور خاتون رفتم. دستمو محکم گرفته بود و بدنش یخ کرده بود. محمود خان سرفه‌ای کرد و گفت: اومدم امی رو ببرم. نه شکایت کردم نه با یه پلیس و دولتو میکشم وسط. 8 تا زده اما من یه دونه میزنم. اون از پشت زده من از جلو میزنم. اینا رو گفت و با صدای بلند فریاد زد: آخه بی غیرت، از پشت چرا زدی؟ مرد بودی از جلو میزدی تا میدیدی چطور استخوناتو خورد میکنه. هنوز چراغای عروسیش تو حیاط عمارت آویزه و شده چراغای ختمش. مهمونای ما که از بزرگای ده بودن جلو رفتن و التماس میکردن که محمود خان کوتاه بیاد. ولی بی توجه به التماسشون گفته بودم تا 7 شارمم. ولی زجه های مادرم نذاشت. گریه هاش نذاشت. هر شب شیون و زاری و از حال رفتناش نذاشت. سنمو پا برهنه چادرشو جلو کشید و به طرف محمود خان رفت. جلوی پاش روی زمین افتاد و گفت: رحم کن، منم مادرم. به دل من رحم کن. نزار مثل مادره جیگرم بسوزه. نزار تا عمر دارم هر روز آتیش بگیرم. به من مادر رحم کن. محمود خانم بی اهمیت به زنمو قدمی عقب برداشت و گفت: مردای این خونه عادت دارن پشت زن قایم بشن. یه مرد تو این خونه پیدا میشه. آقا جون پله ها رو پایین رفت و گفت: محمود خان، در حق نوه من برادری کن، از خونش بگذر. جوان بوده، نادونی کرده، سنی نداره، غلط کرده. شما بزرگی کن، هرچی پول و زمین بخواین بهتون میدم. اصلا غلامیتونو میکنم. محمود خان پوفی کرد: پس مرد این خونه شمایی. 2 کلام حرف حساب دارم. تا غروب هفتم برادرم اگه تحویلش بدی ختم به خیر میشه. اگه غروب بشه شب این عمارت اهالیشو به آتیش میکشم و خودم میرم گوشه زندون میخوابم. چه اباحتی داشت. چقدر خشن بود. حرفاشو که زد منتظر جواب نموند و توی چشم هم زدن سوار اسبش شد و راهی بیرون شد. صدای گریه های زنمو بالا گرفت و به سرش میزد. چاره ای نبود. باید امیر رو تحویل میدادن وگرنه کاری که گفته بود و میکرد و 2 تا آبادی به جون هم میافتادن. زن کربلی آروم سرش رو تو گوش زیور برد. چاره این کار دست منه، ولی شرط دارم. زیور خاتون با تعجب نگاش کرد و گفت: چه چاره‌ای؟ دستش رو دهن زیور خاتون گذاشت و گفت: دندون به جیگر بگیر. چه خبرته؟ همه رو خبردار میکنی. من تا فردا برمیگردم. اما قبلش باید به هم یه دستخط بدید. هم خودت هم شوهرت. اینا رو گفتن و هر دو رفتن تو اتاق زیور خاتون و من دیگه متوجه حرفاشون نشدم. اما قبل از رفتن به اتاق زیور خاتون به من گفت تا به آقا بزرگ بگم بیا تو اتاقش و همگی رفتن داخل. از اتاق بغلی که مخصوص مهمون بود یه در به اتاق زیور خاتون داشت. پاورچین رفتم داخل و از سوراخ جا قفلی نگاه کردم. زن کربلی رو با آقا جون گفت: یه تیر میخوام بزنم تو تاریکی. شاید بگیره شایدم نگیره. ولی اگه گرفت باید 10,000 تومان بهم پول بدید و تمام طلاهای زنای این خونه رو هم میخوام. آقا جون گفت: زن حسابی. جون بکن بگو ببینم چه راهی. الان گفتنش فایده نداره. بهم وقت بده برم و برگردم. ولی باید دست نوشته بهم بدید که زیرش نزنید. آقا جون قرید. من سیبیل گرو میذارم. حرف من حرفه. سرم بره پای حرفم هستم. تو نجاتمون بده، منم اضافه بر اونی که خواستی یه زمین سرسبزم بهت میدم. زن کربلی چیزی تو گوش زیور خاتون گفت و بعد بلند شد. اما هنوز از در بیرون نرفته بود که گفت: زیور خاتون، کلی لباس بهتون فروختم، پولشو نمیخواد بدید. اینو گفت و راهی شد. چی تو سرش میگذشت؟ اون زن با سیاستی بود. حتما میدونست که چی کار کنه. امیر حالش بد بود و براش دکتر آورده. تب و لرز کرده بود. اون روزا کسی جرئت نداشت از اتاقش بیرون بیاد. زیور خاتونم گفته بود خودشون برن غذا درست کنن و منم تو اتاقش بودم. اصلا نمیذاش بیرون برم. همش سک میگفت و این ور و اون ور میرفت.
آفتاب داشت غروب میکرد، اون هم یه غروب دلگیر، و هیچ کسی خبر نداشت که فرداها چه خبره و چی در انتظار هم است. شب کلی مهمون اومد، اقوام و آشناها می اومدن و ابراز همدردی میکردن. ننه هم اومده بود و با من تو مطبخ نشسته بودیم. نه سفره‌ای پهن شد، نه غذایی پخته شد. همه ماتم زده بودن. هر روز که میگذشت بیشتر میترسیدن. بارها و بارها بزرگترای ده برای پادرمیونی رفته بودن خونه محمود خان و التماسش کرده بودن که از خونه امیر بگذره، ولی حرفش یکی بود. حتی یادم آقا جون دست به دامان مامورای دولتی هم شد، اما اونا هم گفته بودن که اگه شکایت کنه حتما امیر اعدام میشه. پس در هر دو صورت امیر میمرد. حالش خیلی بد بود و بدجور میترسید. فقط یه روز به هفته مونده بود و همه داشتن سکته میکردن. همه منتظر بودن که آقا جون چه تصمیمی میگیره. دمدمای ظهر بود که زن کربلی سر و کلش پیدا شد. زنمو داشت از مستراح میومد بیرون که تا اونو دید گفت: کی تو این وضعیت دنبال لباسه؟ برو بیرون، خودمون به اندازه کافی مصیبت داریم. فعلا نمیتونیم جیب تو رو پر کنیم. زن کربلی چادرشو زیر بغلش زد و گفت: زبون تو گاز بگیر زنی که. دیدم چه پسری پس انداختی که انداختتون تو این منجلا. از سر راه هم برو کنار. رو با صدای بلند زیور خاتون رو صدا زد. زیور خاتون تو ایوون وایساده بود و یه لنگ دمپاییشو به طرف زنمو پرتاب کرد. دهن تو ببند عروس، این غلطا به تو نیامده. زن کربلی بادی به گلو انداخت و رفت بالا. عجیب بود که اون روز حتی چایی هم نگفتم ببرم و فقط آقا جون رو صدا زدن. تو دلم دلشوره عجیبی بود. آهسته رفتم تو اتاق و دوباره فالگوش وایسادم. زن کربلی رو با آقا جون گفت: من تیرمو زدم. چند روزه دارم روش کار میکنم. حالا باید ببینیم نتیجه چی میشه. یا امروز نتیجه میده یا باید فردا امیر رو بهش تحویل بدی. آقا جون دستی تو روشش کشید و گفت: نمیخوای بگی نقشت چیه زن؟ جون به لبم کردی. عالم و آدمو فرستادم واسه پادرمیونی. از بزرگای دهشونم کمک خواستم. ولی این پسر کوتاه نمیاد. زن کربلی گفت: چون لنگه پسرایی نیست که تو میشناسی. اون محمود خانه، نه امیر شما. آقا جون عصبی بود ولی چیزی نگفت. من جرقه رو زدم تو سر و کله بزرگاشون تا خودیاشون. چو انداختم که این امارت یه دختر بیشتر نداره و اون گوهره. پس چی بهتر از این که محمود رو راضی کنن گوهر رو به عنوان خونبس بگیره و تا عمر دارید شما رو از دیدن یکی دونتون منع کنه. 4 تا دروغم چسبوندم تهش که تو ناز و عزت بزرگ شده و تا حالا هیچ کدوم از خواستگاراشو نپسندیدید. حتی به شهریا هم جواب منفی دادید. گذشته از اون، از قد و بالای گوهر گفتم: من تو همه خونه ها رفت و آمد دارم. خوب بلدم کارمو. اگه نقشم گرفت سر قولتون که هستید. آقا جون پوزخندی زد: چرا نیستم؟ کدوم ناس فرورده؟ من از خدام اون دختر بره از این امارت. همه میدونن که او از شانس بد پسر منه که دختر دار شد. زن کربلی رو ترش کرد: والا من خودم تا 1 ماه پیش نمیدونستم دختر دارید. شکر خدا از بس بهش میرسید هیچ کسی تا حالا ندیدتش. ولی حالا همون دختر میتونه نجاتتون بده. اگه قبول کنن هم گوهر شوهر گیرش اومده، هم خونبس شده، هم فامیل میشید. دیگه هم از قتل و خونریزی خبری نیست. آقا جون با سوق گفت: زن کربلی اگه بشه سر تا پاتو طلا میگیرم. من که خیلی مطمئنم که میشه. ولی حواستون باشه چی گفتم. جلوی هر کی اومد وا ندید که از خداتونه. جوری رفتار کنید که انگار گوهر واقعا گوهریه تو این امارت. اینا رو گفت و خندید و بعد ادامه داد: من از کارم مطمئنم. حالا میبینی که فردا آفتاب نزده چه خبرایی به گوشتون میرسه. برعکس پسر تو محمود خان یه مرده و من میدونم هیچ وقت راضی نمیشه خونه امیر رو بریزه. ولی این فرصتی شد تا اون گوهر بخت برگشته از این جهنمی که شما براش ساختید راحت بشه. آخه کدوم شیر خام خورده ای رو دیدید که پاره تنشو، دخترشو، یکی دونه امارتشو بعد از این همه پسر اینجور کلفت کنه؟ اشکام میریخت. این چه سرنوشت شومی بود که داشتم که یه غریبه برام دل بسوزونه. آقا جون راضی بود منو خونبس کنه تا جون امیر قاتل رو نجات بده. آستین لباسمو تو دهنم گذاشتم و گاز گرفتم تا صدای گریه هامو نشنون. برعکس توقعی که داشتم، زیور خاتون گفت: محاله بذارم. تو همه این سالا ازش غفلت کردم. اون روز وقتی فهمیدم به بلوغ رسیده اونجور درموندگی شدیدم، جیگرم براش آتیش گرفت. حق با تو بود. دختر نعمته و اون روز که نگاش کردم تو چشمای درشت مشکیش فقط عشقو دیدم. اون دختر منه، شبیه منه، مثل من ظریف و کشیده است. منم مجرد که بودم پرمو بودم و صورتم پرپشت. به خدا اگه یه دست به صورتش بکشن عروسک میشه. نمیتونم بدبختش کنم به خاطر امیر. و رو با آقا جون گفت: فردا ببر امیر رو تحویل بده. من بمیرمم نمیذارم اون دختر بره تو اون جهنم. تو با این سن و سالت از اون شیر وحشت کردی.
ببین این دختر بیفته دستش چی کارش میکنه. فردای قیامت نمیتونیم جواب جوونیشو بدیم. هنوز حرف زیور خاتون تموم نشده بود که آقا جون با پشت دست محکم تو دهنش کوبید و گفت من از دختر متنفرم زیور. زن کربلی که اوضاع رو اینجوری دید چادرش رو روی سرش انداخت و گفت با اجازهتون من برم، جایی کار دارم، اما باز میام بهتون سر میزنم. و بدون اینکه منتظر جوابی بمونه چادرش رو سرش انداخت و رفت. مطمئن بودم از عصبانیت آقا جون فرار کرده. زیور خاتون با پشت دست خون لبش رو پاک کرد. هنوز یادم نرفته که چطور جلوی چشمام دختر 2 روزمو خفه کردی. من نمیذارم گوهر رو بدبخت‌تر کنید. کدوم پدری بچه خودشو، اونم اولین بچه‌شو، به جرم دختر بودن میکشه که تو کشتی؟ دستمو محکم روی دهنم گذاشتم تا صدای گریم در نیاد. یعنی آقا جون بچه خودشو کشته بود؟ اشکای زیور خاتون میریخت و با صدای آرومی گفت شک نکن که تو اون دنیا اون بچه منتظره تا جواب پس بدی. نکن مرد، آخرت تو به این دنیا نفروش. گوهر گناهی نداره که پاسوز امیر بشه. آقا جون مشتشو بالا گرفت ولی دستشو تو هوا جمع کرد. حرف اضافه نزن زیور، وگرنه تو رو هم میکشم. من از دختر متنفرم، اونم دختری که بخواد تو این خونه باشه و هر روز با دیدنش مجبور باشم کفاره بدم، چه رسد به این که بخوام نون و آبش بدم. اینا رو گفت و کتشو برداشت از اتاق زد بیرون. داشتم از گریه و از اون همه درد خفه میشدم. درو که زیور خاتون باز کرد با دیدن من خشکش زد. قیافه در هم و صورت خیسم بیانگر همه چیز بود که من همه چیزو شنیدم. زیور خاتون دستاشو برام باز کرد و منم توی چشم هم زدم به آغوشی که سالها ازش محروم بودم رفتم. هر دو گریه می‌کردیم. من به خاطر دختر بودنم و اون به خاطر زن بودنش. ازم قول گرفت چیزایی که شنیدم و با خودم به گور ببرم. زن کربلی کارشو خوب بلد بود. دمدمای غروب بود که پیرمرد ریش و مو سفیدی اومد خونمون. لرز به تن همه افتاده بود. عموی محمود خان بود و میگفتن تنها کسی که ازش حرف شنوی داره. اما چه پیرمرد نورانی بود. چقدر با دیدنش دلم آروم شد. اسمش مش حسین بود. بهش سید میگفتن ولی سید نبود. زنمو خودشو میزد و واسه پسرش گریه میکرد. امیر که اصلا با مرده ها فرقی نداشت. مادرم رو به زنمو گفت به خدا اگه اومده باشه پسرتو ببره و نذاری خودم تحویلش میدم. 6 شبانه روزه که بچه‌های من نخوابیدن. پسرای ما چه گناهی دارن؟ زیور خاتون فقط سکوت کرده بود و به من خیره بود. فقط من و اون بودیم که میدونستیم چی قراره بشه و با اومدن مش حسین بهمون الهام شد که قرار دختر یکی دونه این عمارتو با خودشون ببرن و خدا میدونست چی در انتظارمه. اینا که از گوشت و خونشون بودن بهم رحم نکردن. وای به اونجا، وای به دل مادر محمود خان، وای به خود محمود خان. آقا جون و عموها تو اتاق بودن که یهو عمو با صورت خوشحال و شادش اومد تو اتاق و درو باز کرد. خدا بهم بخشیدت امیر. مش حسین میخواد گوهر رو به عنوان خونبس بگیره واسه محمود خان. دیگه خونی ریخته نمیشه. با این وسط همه چیز ختم به خیر میشه.